اسکلت عجیبی که میتوان با جرأت گفت در جهان مثل آن نیست و 4000 ساله که در دل خاک آرام گرفته. گذر هیچ فصلی باعث نشده کوچکترین آسیبی به استخوان‌های این اسکلت وارد بشه. اسکلتی که ایران را به دوران پیش از میلاد مسیح وصل میکنه. سوالی که پیش میاد اینه چطور این اسکلت متفاوت از بقیه اسکلت هایی کشف شده هست؟ راز بقای این اسکلت 4000 ساله چیه؟ درود دوستان عزیزم، امیدوارم حال دلتون عالی باشه و هر کجا هستید غم از دلهای قشنگتون دور باشه. اومدیم به حمام پهنه سمنان یا موزه حمام. میخوایم یکی از کشفیات شگفت انگیز ایرانو که باعث شوکه شدن محققان شده رو به شما عزیزان نشون بدم. پس با من تا انتهای ویدیو همراه باشید و خوشحال میشم مثل همیشه که از من حمایت میکنین با لایک، کامنت و ارسال این ویدیو برای دوستان و عزیزانتون باعث میشید یوتیوب ویدیو رو به افراد بیشتری نمایش بده و دوستان خارج از ایران و همینطور از کشورهای مختلف با این پدیده شگفت انگیز که در ایران هست آشنا بشن. اینجا حمام موزه سمنان یا حمام پهنه سمنان هست. با هم قدم میزنیم داخل این حمام بسیار زیبای 600 ساله و درباره این پدیده شگفت انگیز و تپه‌ای که این اسکلت عجیب در آن کشف شده صحبت میکنیم. تپه حصار واقع در حاشیه جنوبی شهر دامغان برای نخستین بار توسط اریخ اشمیت از دانشگاه پنسیلوانیا در سال 1312 مورد کاوش قرار گرفت. بر اثر این کاوش ها روشن شد که این محوطه باستانی دارای 3 دوره اصلی فرهنگی از اواخر نوسنگی تا پایان عصر مفرق است. نوسنگی به دوره‌ای میگفتن که تازه انسان‌ها از غارها اومده بودن بیرون. از زمان کاوش‌های اشمیت در تپه حصار این محوطه به عنوان یکی از محوطه‌های مبنا برای شناسایی فرهنگ‌های همزمان در فلات مرکزی ایران مورد استناد باستانشناسان قرار گرفت. در سال 1355 هم هیئتی از باستانشناسان دانشگاه پنسیلوانیا و دانشگاه‌های دیگه در تپه حصار انجام شد. در سال 1373 تپه حصار دامغان برای 3مین بار مورد کاوش قرار گرفت. بله، در قلب بافت تاریخی شهر سمنان این موزه زیبا که موزه گرمابه پهنه نام داره گویی دریچه‌ای به سوی تاریخ و فرهنگ غنی این دیار را به روی شما می‌گشاید. این گرمابه با معماری باشکوه و تزئینات چشم نواز شما را به سفری در اعماق تاریخ میبره. اما راز و رمز این موزه چیزی فراتر از معماری و تزئینات آن است. راز اسکلت زنی که در یکی از بخش‌های این حمام قرار گرفته. اسکلت زنی 4000 ساله که در حمام تاریخی شهر سمنان آرام گرفته. بله، سال 1374 اسکلت شگفت‌انگیز زنی در تپه حصار دامغان پیدا میشه. با خاک و محتویات داخل قبر به این موزه زیبا منتقل میکنن. خب تا برسیم به قسمت اسکلت، من در مورد این حمام زیبا هم براتون توضیح بدم.
حمام پهنه مشتمل بر 3 قسمت رختکن یا سربینه، گرمخانه و خزانه است و در مساحت تقریبی 1000 متر مربع در شمال غربی تکیه پهنه ساخته و 2 در ورودی آن برای ورود آقایان و خانم ها پیش بینی شده. در مردانه که دارای 2 صفحه می باشد، از 3 طرف دارای کاشیکاری است. این حمام در سال 1312 هجری قمری در اوایل سلطنت مظفرالدین شاه و به دستور حاج ملا علی حکیم الهی نسبت به تعمیر و تجدید بنای آن اقدام شد. یکی از قسمت‌های جالب توجه این حمام سردر زیبا و کاشیکاری شده آن هست و در بالای در ورودی اشعاری به خط نستعلیق خوانا و استادانه نوشته شده. این حمام از موقوفات مسجد جامع هست و همونطور که میبینین تمام اشیایی که یافت شده در این موزه نگهداری میشه. حمام موزه پهنه در کنار مسجد جامع سمنان در بافت تاریخی شهر واقع شده که قدمتش به دوره صفوی و قاجار میرسه و در سال 1353 در فهرست آثار ملی ثبت شده. رسیدیم به قسمت اصلی این موزه حمام که در تپه نوحصار دامغان اسکلت متفاوتی پیدا میشه که نه تنها باستان شناسان بلکه همه افراد در دیدن این اسکلت خاص متعجب میشن. چرا؟ چون یه زنی بوده 4000 ساله با جنینی همونطور که میبینین در شکم که موقع زایمان فوت میکنه و همینطور جنینش مرده به دنیا میاد که این زن 20 سال بیشتر نداشته، به 18-20 ساله میخوره و کشف این اسکلت اتفاق منحصر به فرد و نقطه عطفی در استان سمنان بوده و همونطور که میبینین اسکلت به روش آیین مهر و به پهلو و سمت نور دفن شده. یک ظرف غذا کنارش گذاشتن چون اعتقاد داشتن به جهان پس از مرگ و همینطور اگه زن بوده گردنبند و زیورالاتش رو دستش میکردن، دستبندش دستشه و حتی نگین انگشترش هم مشخصه و اگه مرد باشه که لوازم کاری خود مرد رو کنار اسکلت میذاشتن. در اطرافش استخوان‌های شکار هم پیدا شده که روایت نوع تغذیه در آن دوره هست.
شگفت‌انگیزترین بخش ماجرای این اسکلت به استخوان‌های جامانده از جنینیه که هنوز در شکم مادر 4000 سالش هست. بخشی از اجزای اسکلت جنین در کنار اسکلت بزرگتر و پشت لگن آن دیده میشه. از خشتی هم که زیر پای اسکلت مادر وجود داره و شیوه دفن در ایران باستان اینکه خورشید پرست بودن و با قطعیت میشه گفت که این زن هنگام زایمان جان داده. اما در کنار اسکلت چیزای دیگه‌ای هم اشیای دیگری یافت میشه. تپه حصار متعلق به هزاره دوم پیش از میلاد مثل کاسه، سفالای خاکستری، زیورالات سنتی عشایر این منطقه و ابزارهای استعمال دخانیات در هشتی حمام به نمایش گذاشته شده که میتونین اومدین اینجا ببینین. خب اینم قسمت ورودی حمام زیبای سمنانه که در بازار بزرگ و قدیمی سمنان قرار داره. سردر این ورودی علامت شیر و خورشید با کاشی‌های زرد رنگ در 2 لچک و به صورت یک نیم دایره مشخص شده. در 2 طرف این در تصویر 2 سرباز قاجار کاشیکاری شده که در آن جمله عمل زین العابدین سمنان 1330 به چشم میخوره. دوستای عزیزم، سپاسگزارم که با نگاه زیبایتون تا انتهای ویدیو همراه من بودین. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشین. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود.